بعضی وقتا یه چیزای آدم تو زندگیش میبینه اصلا پارادایم میزنه. این کلیپه رو من دیدم اصلا ریختم به هم. ببین چند بار تو زندگی تا حالا پیش اومده که خواستی یه هدفی رو بزنی، حرکت کردی، یهو همه چی ترکیده، بعد دوباره از نو شروع کردی، دوباره حرکت کردی، مسیرتو تغییر دادی، اما باز دوباره همه چیز ریخته به هم. به این بچه خرسه نگاه کن، ببین چه شکلی داره میره بالا، مسیرش عوض میکنه، میره این ور میره اون ور، حرکت میکنه، اما درست اون جایی که باید همه چیز تموم بشه یهو ببین همه چیز براش صفر میشه و میترکه. خدا وکیلی خیلی از ما این شکلی شدیم، خیلی از ما لحظه‌ای که بعد همه چیز تموم شه سقوط کردیم، اومدیم پایین، بعد همه شروع کردن مسخره کردن، گیک انداختن، گفتن دیدی نشد، دیدی بهت گفتیم فایده نداره، از اول ما میدونستیم. اما نگاه کن این بچه خرسه، نگاه کن، درست اینجا اصلا ببین دیوونه وار ادامه میده، اصلا وای نمیسته. ببین میخوام یه چیزی رو بهت بگم، خوب دقت کن، گوش کن. میدونی فرق من و تو با این بچه خرسه چیه؟ اینه که ما فکر میکنیم و این بچه خرسه به هیچ چی فکر نمیکنه و فقط یه چیز رو میبینه و اون هدفشه. فقط به هدفت فکر کن. میخوای موفق شی، میخوای به موفقیت برسی، این تحلیل ها رو ول کن، فقط به موفقیتت فکر کن. بذار مسخرت کنن، بذار به تیکه بندازن، بذار بهت بگن تو نمیتونی، بذار بهت بگن تو دوباره برمیگردی، اما تو ادامه بده، با تمام قدرتت ادامه بده. به خدا من تضمین میکنم خدا کنارمونه، ادامه بده. من و تو انسانیم، انسان، ما از اول برنده ایم، فقط و فقط ادامه بده. تو شاهکار خلقتی، فقط ادامه بده.